بله نظام با گپ نمی آید، اما شروعش از اینجا است. من تا زمانی که صحابگونه اسکر نداشته باشم مبارزه ما به ضرر دین الله تمام میشه و شریعت بدنام میکنم و مسلمان ظلم میکنم. ما بجای از اینکه از مسلمان دفاع بکنم خودم ظالم میشم. نشدیم، راست بگیم نشدیم، قطع خود صادق باشیم. چرا سنجیده پیش نریم؟ اگر ما در نتیجه دعوت خود بتانم در نسل سوم نظام اسلامی بیاریم، ما در دعوت خود موفق. و این گپ بر انسانهای ظاهر نگر کم دانشی که مفاهیم نمیفهمن بیعقلیست. نفهمین من چی میگم؟ شما نسل برین، نسل بعدی هم برن، نسل بعد از او بتونه خلافت به منهاج نبوت در این سرزمین قائم بکنه. ما در دعوت خود موفقیم. ما امروز بخزم 1000 نفر، 10,000 نفر، 1,000,000 نفر در تلفات بتونم نظامم بیارم از کلی چیز که خیلی خندتر. من انسان موفقی نیستم. مسلمان سنجیده عمل میکنه. در بدترین حالت سنجیده ترین رفتار مسلمان داره. بعضی ها تصورشان است که هر قدر بجای و بیجای خوب پرجذبه شدن حتما نشانه ایمان است. بعضی وقتا نشانه بیعقلی است. بفهمیم؟ جایش باید بفهمیم، موضوع را باید بفهمیم. ما میخواهیم جامعه را تغییر بدیم و تغییر و تحول جامعه با زور آغاز نمیشه، با ساختن انسانها آغاز میشه. تغییرات بزرگ اجتماعی با نوک شمشیر و میر تفنگ نمی آید، با ساختن انسان می آید. و ما تلاش میکنیم اول خود بسازیم و بعد دیگرها را بسازیم و این کار به مراتب بنیادی تر است. ایست که ما برم شمشیر بگیرم 2 نفر بزنم، نفر سیمی مرا بزنم. خوب یادم میاد این مراحل ما بسیار با درجه بالاتری از جذبه سپری کردیم. خب همین جوانایی که اینجا ممکنه میاد بسیار بعدش آمده باشه که چی گفته رئیس از همینا کردم ما 100 برابر جذبه بالا. اونایی که برام شناختن از سابق میفهمن که من چی میگم. این احساسات و عواطف دینی ارزشمند است. همین احساسات و عواطف باشه خوبم باشه، خوب زیادم شوه، اما چارچوکات شریعت و عقلانیت نقض نکنه. لا یؤمن احدکم حتی یکون هواه تبعا لما جئت به. گاهی وقتا اینا به هوا مبدل میشه وقتی شریعت نقض کرد و عقلانیت زیر پا کرد. مسلمان سرزورت نباشین. بعضی ها رو دیده باشین کله خود پایین میگیره، پیشونی خود نمیبینه، همین شانه سر خود بند میکنه تو پیش میره. دیده نه؟ ما همین رقمیم. بسیاری از انسان ها هوای نفس خود شریعت گمان کرده پیش میره. این دینداری نیست. ولو پیش خودت رقم باش. و یک قاعده کلی دیگر را براتون میگم، اگه کم دقت داشته باشین خیلی از مفاهیمتان حل میشه. همیشه اون موقفی شرعی و عقلانی است که میشه بگیم اکثریت قاطع علمای امت حداقل در همون موقفن. این علم هم هست، تقوا هم هست، عقلانیت هم هست. هر وقت دیدین که خودتان کدی یک چند تا اندیوالای گنگسگولی که خودتان هم میفهمین چیزی نمیفهمن تنهایین و همه علمای امت بر علیهتان موقف داره، بفهمین که به باطله. رسول الله صلی الله علیه و سلم میگه هر وقت کسی گفت که مردم کلگی گمراه شدن به غیر از من دوست تندیوالای من، خودی اینمی آغاز گمراهیش است. نفهمین؟ و من یشاقق الرسول من بعد ما تبین له الهدى و یتبع غیر سبیل المؤمنین. شاید یک نفر کتاب الله رو خوب فهمیده نتونه، شاید یک نفر سنت پیامبر خوب فهمیده نتونه، اما سبیل المؤمنین رو خوب میفهمه. باز اینا سبیل المؤمنین کی نمیگن؟ خودش حقیقت تندیوالش.
اما باز قاعده های از ورق تطبیق کنی اول خودش کافر بره. پس امیدوارم اول خفه نشه از مکس. خب فهمیدین؟ و اگه خفه شه هم میگم دلتان دیگه تا وقتی که من از این دروازه برک کنید. خب و ای خیرخواهی است نه دشمنی و صاحبان خرد کپم میفهمم. متوجه شدین؟ گفتم من بسیار خوب بلدم عواطفتان خوب بالا و پرانم خوب، همونطور مفتی صاحبای یک روزه جورتان میکنم. قسم به الله خوب بلدم. همین یک روزه شما رو مفتی بتونم ادات بفوتون تکفیر باشه. آیات احادیث کافرم بلدم. اون رقم بلد هستم کمی مردم اکادم مقابلتان استدلالم کردن اتانم. خوب بلدم. باور بکنین خوب بلدم. براتون درس بدم یک روز مفتی شوید و از کفر و شرک و ارتدادم پایانتر فتوا نتین و بدون مبالغه براتون میگم در مجادله علمی که از این مردم کس در مقابلتان استفاده بدن، حتی کسانی به نام مولا و عالم خوب بلدم. اما این اگر ما بکنم اولین خیانت به عقیده خود کردیم، به شریعت کردیم و به دین کردیم، دوم به شما کردیم و دنیایتان خیر به آخرتتان خیانت کردیم. میخواد گپای مرا خوب بسنجین، زود قضاوت نکنین. حق دارین مخالفت کنین، خوب حق دارین، اما زود قضاوت نکنین. یک بار بسنجین. همین که واسه تو کجا راست میگید ببینین تو ممکن دو گپ من راست باشه، ده تاش غلط بگید، دو تا گپ واسه قبول داداش، اما قطعش تعامل عقلانی کنین. و اگر در اوایل میگفتم اول خود از این استاد میشد. یک گپ دوم وضعیت تا اینجا رسیده بود. متوجه شدین؟ در اونجا وقتی نیاز به بیان او گپ بود، اما باید گفتمش. حالا از باب تفهیم گپ میگم. خب او جوانایی که در اونمو حالت بودن، می هر استاد هر جا یک گپ از پیش خطا میخواد، اولین نفری که پیش من اومدن این بود، استاد فلانی نفر تو گفت. خب بچه خیره، باز میگفتمش او تو اگه ما جای داشتم مخالفت میکردم، خب گپش بخ میرفت از دست. مولانا متوکل در اونجا داد تفسیر خود این تو یک گپ استاد گفت پیش من اومدن فلانی استاد تو گفت. میگفتم خیر. کلیت گپ ما را خیلی خوب تا میال میتونین بفهمین، نه؟ اما تفصیل و توضیح از اون نیاز به چی داره؟ سنجش و علمیت و عقلانیت بالاتر داره. آل نیاز است که گفته شد. دقت کردین؟ و ما تا حدود امی گپا را امو وقتا میگفتم، اما بله آل نیاز به توضیح بیشتر پیدا کرد. چرا؟ چون این بچه ها دیگه زدن همه قاعده قانونا را چی کردن؟ نقض کردن.